سرشونه از اون عضلایی که خود من خیلی دوستش دارم. داشتم اینستاگرامو چک می‌کردم، یه سیاپوسته بود، چه بدنی داره. ورکات گذاشته بود، روتینش گذاشته بود، داشتم می‌دیدم. یه نکته به ذهنم رسید، چرا که سرشونه آدم اگه قشنگ باشه، هم توی تیشرت هم بدون تیشرت یه فرم و حال هوای بهتری به بدن میده. باحال بود برنامه‌اش، امکانات نداشتش. ببینیم بدن خدایی خیلی سخته این بدن. البته ژنتیک خیلی تاثیر داره. برای خود من خیلی جالب بود ببینم چجوری تمرین می‌کنه. اما یه چیز دیدم که اینجوری کرد. اینو حرکتو کرد و رفت سرشونه از پشت هالتر دست جمع زد. مثلا من نموندم و یه اشتباه بزرگ خیلی از آدم‌ها اینه که میبینن طرف چه بدن خوبی داره، منم اون برنامه رو بزنم حتما جواب میگیرم، یا مثلا فلانی بدنش از بیساری بهتره حتما علمش بالاتره، بلده ورکات بده، تمرین بده، برم از اون برنامه بگیرم. این نمونه بارزه اینه که هر کسی که بدن خوب داره لزوما علم خوبی هم نباید داشته باشه. چرا که توی بدن خوب ژنتیک تاثیر اولو میذاره، از اون بهتر تغذیه، پشت کار و کلی مسائل دیگه بدن آدمو شکل میده. حالا که چه ربطی داره بخاطر اینکه سرشونه از پشت زد برای یه پشت سرشونه. اینو خیلی‌ها فکر میکنن اینجوریه که من سرشونه از پشت بزنم پشت سرشونم رشد میکنه و این کاملا غلطه. یه عده دیگه مثلا از اون ور میگن نه اصلا این حرکت منسوخ شده است، این مثلا قبلا بوده الان نبوده. که من با جفتش مخالفم، نه منسوخ شده نه اصلا برای پشته، چه ربطی داره. یه علمی هست به نام علم حرکت شناسی، مورد علاقه منم هست. ما طراحی بدنمون به گونه‌ای بوده که بتونیم کارهای روزمره‌مون رو انجام بدیم. مثلا من میخوام یه خودکار از اینجا بردارم، دستمو دراز میکنم، خودکار رو برمی‌دارم. برای اینکه بتونم دستمو دراز کنم یه عضله خدا گذاشته اینجا به نام پشت بازو که میتونه با انقباضش این حرکت رو اجرا بکنه. از اون حالا من خودکار رو برداشتم و برگردونمش، باید یه عضله دیگه باشه که این حرکت رو انجام بده، اینم جلو بازومه. پس این حرکت ها توی یک راستایی میشه انجام داده بشه و یه سری محدودیت ها هست. تمام عضلات بدنمون هم همینه، برای سرشون هم همینه. مثلا من میخوام قفسه بالا قهوه بردارم، باید دستمو ببرم بالا. برای اینکه بتونم دستو ببرم بالا، میدونم میکروفون رو کاور نکنم، این عضله سرشونه هستش که با انقباضش این لیفت رو انجام بده، حالا به هر طریقی. به خاطر مفصلش هم دامنه بزرگی داره. حالا اگه من بخوام یه چیز از جلو بردارم، بیشتر عضلات تاره جلویی سرشونم منقبض میشه و این حرکت لیفت انجام میشه. حالا دستم هم باز باشه میشه حرکت سرشونه. دامنه حرکتی سرشونه مخصوصا قسمت جلویش به این صورت هستش، در راستای اون فیبرای عضلات سرشونه هم هستش. حالا من میخوام از این بغل یه چیز بردارم، این فیبرای میانی بیشتر درگیر میشه. اگه دقت کنیم بدنشو توی حرکت پرس زدن ما داریم دستمون رو در راستای بالا پایین، اینور خلفی نشونتون بدم، در راستای بالا پایین جابجا میکنیم. یعنی فیبرهای جلویی و میانی داره تحریک میشه، منقبض میشه و فیبرهای پشت ربطی نداره. شما با فیبرهای پشتتون دقیقاً پشت سرشون هست. شما اگه یک کش وصل کنین به این قسمت پشتی و منقبضش کنین، در این راستا دستتون یا استخونتون حرکت میده. مثلا اینم راسته بدنی، من میخوام اون پشتی دست بزنم، بیا اینو الان یه کاری دارم میکنم اینجا داشتم میخوام پشت بزنم. این همون عضله سرشونه پشت و عضلات دیگه داره درگیری ایجاد میکنه. کلا دوستان اینکه پشت میارین چون در راستای انقباض این سرشونه هست و این عضلات هست، عضله پشتی درست مخالفه، شما دارین اکستند میکنین عضله پشتیتون و هیچ ربطی پرس سرشونه از پشت به پشت سرشونه دلتوید خلفی نداره. برای همین این گولاخ عزیز معلومه علم حرکت شناسیش اونقدر قوی نیستش. دلیل اینه که بدنش خوبه به خاطر ژنتیکش، حالا دارو یا خیلی موارد دیگه میتونه باشه. شما ژنتیک قوی داشته باشی هیچ کار خاصی نکنی، بری کارگری هم بکنی، بدن عضلانی خواهی داشت. پس اگه شما به فکر داشتن اون بدن اونجوری خوشگل هستی و میخوای اونو فالو کنی، داری گمراه میشه. اول کاری داری تو اوت میزنی. چرا که میای سرشونه از پشت بزنی با هزار بدبختی، مخصوصا دست جمع که تمام مفصلات تو زاویه ناهنجاری هست برای خودشون و خودتو داغون کردی و اونجوری هم که باید رشد نخواهی کرد. بهتره که دنبال کسی باشی که علمشو داره، نه یه بدن قشنگ. حالا حرکات مناسب برای سرشونه پشت که خیلی اینا میذارن آخر تمرین میزنن، جدیش نمیگیرن، سرشونهاشون از جلو خوشگل، از بغل. برای همین تیشرت یا لباس اونجوری خوشگل وای نمیسه، حجم بیخود داره، شکل باحالی نداره. حرکات مناسبش میشه همه حرکاتی که تو راستای عقب دست شما رو
پول کنه بکشه، حرکات مناسبیه که برای این کار رو تحریک بکنه. یکی از حرکاتش چیه؟ نشر خم. نشر خمی که با کتفتون نزنید. من سرشونم تکون نمیخوره کتفام که اون عضلات بک داره تحریک میشه. حالا عضله شناسی نیست، اشاره دارم میکنم. پس یکی از چیزاش همون نشر خم، فلای خم، فیس پول هستش. دو تا چیزی که یه چیز بگم اون که حالا بعدم میگم، خیلی دست کم گرفته میشه و خیلی میتونه موثر باشه توی شکل دادن عضلات پشتی. اینه که بهش میگفتیم بارفیکس خوابیده. که شما خوابیدین بارفیکس میزنین دست باز، نه دست جمعی، اینجوری دست باز. کلا تو این حرکاتی اگه بخواید سرشونتون درگیر شه، حواستون باشه که آرنجتون رو به بیرون باشه. اگه اینجوری کلا دامنه راستا باشه، راست حرکتتون باشه، عضلات سرشونه پشتیتون بیشتر تحریک میشه تا زمانی که دستتون جمع‌تر باشه. این نیرو رو بیشتر با عضلات پشتتون، لتتون ایفا میکنیم، اجرا میکنیم. در مورد اینم که میگم منسوخ شده، دوستان این بنا به هر فرد میتونه درست و غلط باشه. یعنی اینکه خیلی‌ها هستن دامنه حرکتی مفصل سرشونه‌شون بسیار محدوده. نمونهش بخواید دستتون، این میکروفون رو من داغون میکنم خاصا نمی‌شه چجوری میشه. شما امتحان کنید دستتون رو گرفتین، ببینین تا کجا میتونین بالا ببرین. خب یعنی بری دامنه حرکتی سرشونتون تا کجاست؟ مال من تا اینجاست، محدوده. بخاطر اینکه با خیلی مدت چند سال نشستم، کششی خوب کار نکردم، قوزی شدم، خیلی دفرمگی پیدا کردم. اما خیلی هستن که راحت میتونن دستشون بدون محدودیتی عقب ببرن. اگه به دقت من میخوام صاف ببرم، کمرمو باید قوس بدم و سرمو بیارم جلو. برای منی که دامنه حرکتی سرشونم محدود هست، اگه بخوام هالتر رو ببرم پشت گردنم بزنم، براتون هالتر رو ببرم پشت گردنم بزنم، ناخودآگاه یا این دامنه اصلی منه، دقت میبینین روی سرم میخوره هالتر، میزنم تو سر خودم. برای اینکه نزنم تو سر خودم یه کاری که میکنم، باید کمرم رو قوس بدم که این بتونم ببرم دستم رو بیشتر عقب و گردنم رو بیارم جلو و اینجوری سرشونه خلفی رو بزنم، از پشت رو بزنم که این کمر رو بردن جلو خودش یه ناهنجاری کمر رو داغون میکنه. این گردن بردن هم گردنم رو داغون میکنه. برای این افرادی که دامنه کامل ندارن، چون مرغابی شدم اسم میکنم، برای اینجور افراد سرشونه از پشت به هیچ وجه جایز نیست. چرا که فقط منسوخ شده برای اینکه نمیتونن اجرا بکنن این حرکت رو، میزنن آسیب به کمر و گردنشون میزنن. مناسبش همون سرشونه از جلو هستش، دمبل هستش. خیلی هم میخوام واید بکنن که فقط چیز باشه، دمبله. اونم که میخوام بزنن بخاطر اون فایدهش، باید حواسشون باشه که دامنشون کامل باشه، یعنی بدون اینکه دفرمگی توی بدنشون ایجاد بکنن بتونن بزنن. یا یه جایگزین کنن، دستگاه باشه، دمبل باشه که بتونن دستاشون رو بیارن کنار گوششون و تا میشه. اصلا این فایده حرکت اینجوری سرشونه پرس از پشت اینه که درگیری عضلات سرشونه از جلو رو تا حد امکان کم میکنه. اگه شما دستتون اینجوری باشه، سرشونه میانی بیشتر درگیر میشه. مثلا اونایی که سرشونه ها یا میان کتف کوچیکی دارن، پهن نیستن و دوست دارن پهن بشن، سرشونه میانی خیلی میتونه تو فرم بدنشون تاثیر زیادی بذاره. بعضی هستن خیلی پهنن، خب اونا زیاد مشکل نداره، میتونن رو سرشونه جلویی عقبی کار کنن، فرم خوشگلی داشته باشه. حالا خیلی حرکات دیگه هم هست برای قسمت سرشونه پشت من نگفتم و خیلی میتونه موثر باشه. شما میتونین تو کامنت ها برام بذارین که کدوم حرکت مورد علاقتونه. تیک اوی این ویدیو دوستان، هر کسی که بدن خوبی داره لزوما علم خوبی نداره و بهتر از کسی که علمشو داشته باشه برنامه بگیرین تا کسی که بدن خوبی داره. میبینمتون. ممنون از کامنتاتون. خداحافظ.